پادشاه به هر پسر یک دانه داد و گفت بهترین گیاهی را که میتوانند پرورش دهند. میبینی پادشاه پیر شده بود و به دنبال جانشینی برای تخت خود میگشت. پسری به نام پینگ عاشق باغبانی بود. او دانش را آبیاری کرد، در آفتاب گذاشت و از بهترین خاک استفاده کرد. با دقت از آن مراقبت میکرد و منتظر جوانه زدن بود. اما هیچ چیز رشد نکرد. وقتی زمان نشان دادن گیاهان به پادشاه رسید، بقیه پسرها گیاهان بزرگ و رنگارنگی داشتند، اما پینگ فقط گلدانی بدون گیاه داشت. با این حال تصمیم گرفت همان را ببرد. پادشاه به همه گیاهان نگاه کرد بدون اینکه چیزی بگوید، تا اینکه به پینگ رسید. سپس لبخند زد و او را برنده اعلام کرد. می‌بینی پادشاه تمام دانه ها را قبل از دادن به پسرها جوشانده بود تا هیچ کدام رشد نکند و همین دلیل می‌دانست که همه پسرهای دیگر تقلب کردند و دانه را عوض کردند. اما پینگ صادق بود و پادشاه فهمید که صداقت مهمتر از نتیجه است.